سابسکرایب کردن چینل هم از یادتان نره. میخوایم که ما سیستم ترس تحلیل کنیم. عیناً مثل سیستم های گادری وار است که شما در بخش اول نو پروژکت میرین. در نو پروژکت شما بخش پلین انتخاب میکنین، چرا که خود سیستم هم دو بودی است. اینجا برش میگن که ترس انالیسیس یا تحلیل ترس که منولی وقت که شما کار میکنین سه متد است که دو متد اساسی وجود داره که جوین متد دیگه سکشن متد. اگر هدفی باشه که در تمام میله ها شما قوه داخلی رو پیدا کنین از جوین متد استفاده میکنین. اگر اسپسیفیکلی در کدام ممبر شما مطلوب باشه که مقدار قوه نرمالی رو پیدا کنین شما میتونین که از طریقه سکشن استفاده کنین. طریقه دیگه هم گرافیکال متد است، نیست خوب چون به اساس اسکیل است معمولا زیاد مروج نیست اما طریقه وجود داره. در بخش ترس انالیسیس البته به سیستم های معین است جوین متد و سکشن متد که توسط معادلات عادل‌ستاتیکی حل میشه. به خاطر ترس اینجا است اگر ما پلین انتخاب کنیم در پلین ما باید در جوینت ها، چرا که سیستم ترس سیستم مفصلی است که مومنت و شیر در سیستم صفر است، صرف در مقابل قوه نرمالی محاسبه و دیزاین میشه، البته خود استراکچر. حالا در این قسمت اگر ما پلین انتخاب کنیم که حیثیت یک چوکات سخت برش بتیم یا سیستم سخت برش بتیم، در این حالت اینجا شما باید منولی مثل گادرهای مفصلی وارد در جوینت ها باید مومنت ها را صفر بسازین. اما به خاطر سادگی کار شما میتونین که از تاب سیستم ترس استفاده کنین که اتوماتیکلی خودش از اون شکل خودش مومنت ها را در جوینت ها صفر بسازه، یعنی سیستم مفصلی در نظر بگیره. با این اساس شما میشه که سیستم ترس انتخاب کنید. در این بخش متر بگیرین، متریک تن، نام برش انتخاب میگیرین، لوکیشن هم انتخاب میکنین، بعدم برش میگین که نکست. میگه با این نام قبل سیو است، میگه که آیا اووررایتش میخوای؟ میگه بله. اگر او پروژه قبلی که شما کار کردین اگر مهم می بود نامش تغییر میتین، بعد از او سیو میگین یا نکست میگینش. ادبیم انتخاب میکنیم، برش میگیم که فینش. نظر به شکل اولی که ما هست یک شکل ترس رکتنگل است یا مستطیلی است که در این قسمت شما میشه که در بخش ادیت بیاین. در بخش ادیت در محور اکس شما 3 پنل دارین، برش میگیم که 3 پنل، هر پنل ما که است 5 متر است، اینجا برش میگیم که 5. در محور وای شما یک پنل دارین، برش میگیم که 1 و فاصله که وجود داره ارتفاعش 1.5 متر است. بعدا برش میگین که اوکی. فرانت الیویشن انتخاب میکنین که سیستم ترتیب شوه، اسکیپ میزنین، پس اسنپ نوت بیم آن میسازین تا که این قسمت انزورت شوه. دیگه قسمت شما نظر به سیستم هر رقم شکل که داره جوینت ها رو شما ارتباط میدین به این شکل. حالا شما میخواین که از نود 0 به نود 5 برین، متوجه هستین؟ دیگه قسمت شما کنترل هم پرس میگیرین، میاین بالای نود 0 کلیک میکنین، پس استارت پوینت از اینجا شروع میشه. یا کنترل پرس میگیری بالای نود 10 کلیک میکنی یا فاصله 10 متری کلیک میکنی، استارت پوینت از اینجا میشه. حالا نظر به لزوم دید است که شما از کدام جای باید استارت کنین. من ضرورت به این دارم که از فاصله 0 به 5 متری برم، پس کنترل انتخاب میکنم، البته کنترل پرس میگیرم، بعدا بالای 0 کلیک میکنم، بعدا بالای جوینت فاصله 5 متری، جوینت فاصله 10 متری و جوینت فاصله 15 متری. بعدا اسکیپ میزنم، سیستم گرید آف میسازم، شکلی که مطلوب است ترتیب شد. بعد از شما در بخش جنرال مین، در جنرال در پراپرتی مین، در پراپرتی یک مقطع، البته چون سیستم استیل است شما یک مقطع استیلی را برش معرفی میکنین، صرف به خاطر که سافیر باید برش مقطع را معرفی کنین، اما وضع ذاتی که شامل از میشه ما در نظر نمیگیریم. حالا در قسمت انگل انتخاب میکنیم، یک مقطع کیفی برش انتخاب میکنیم، اد کلوز assign to view، چرا که در کلش یک مقطع میگیریم. اوکی. بعد از این شما در بخش اسپسیفیکیشن هم اگر شما بیاین برش بگین که بیم و ترس، اینی کار اگر در بخش پلین هم شما میکردین بازم سیستم براتون سیستم چی در نظر میگیره؟ سیستم ترس یا سیستم مفصلی در نظر میگیره. خب اینجا بالای از ما اساین میکنیم از طریق خود فرمت یا تب خود سیستم ترس. بعدا شما در بخش سپورت مین، در بخش سپورت کرییت مین، نظر به سوال یک اتکا پن است دیگه اتکا رولر است، پن انتخاب میکنین اد و بازم کرییت میگین. در فیکس بات مین، در فیکس بات اتکای رولر دارین، صرف اف وای رسترین یا مانیش میمونین، دیگه قسمت های کلش آزاد میسازین. حالا
اتکای پن در این نقطه است و اتکای رولر هم بالای سا است. پس اسکیپ میزنین. از لحاظ شکل جیومتری هم اتکا و هم منبرا ترسیم شد. حالا شما در بخش لود اند دفینیشن من لود اند دفینیشن لود کیس دیتیل من اد برش میگین، پرایمری برش دید انتخاب میکنین، اینجا برش یک نام انتخاب میکنین، اسکیپ در دید لود انتخاب میکنین، برش میگین که اد در اد کامل سلفیت برش معرفی نمیکنیم. بعدا شما برش میگین که ممبر لود در ممبر لود مقدارش البته بار منتشر از مانه پوینت لود است، چون که سیستم مفصلی است بارگذاری را ما طور ترتیب میگیم یا خود سیستم طور در نظر میگیریم یا میکانیزم سیستم طور در نظر میگیریم که تمام بارا در مفاصل عمل کنه که توسط معمولا توسط پلینا یا ارتباط خود ترسا که توسط کدام آی بی ما که شما ارتباط میدین توسط از او امکان پذیر میشه که خود بار به شکل نقطوی بالای ترس انتقال بدین. بالای خود ترس اینجا سب انتقال بدین. حالا concentrated force یا زی استفاده کنید میتونین یا برش میگه که نود لود انتخاب کنین. مستقیم بالای نود کلیک میکنی. ما 2.8 تن فورس داریم، جهتش به طرف خلاف جهت است، برش میگه که منفی 8. البته اف وای است، اینجا برش میگه که منفی 8. انتر. اینجا میگه که پلیز انتر ا نمبر. اف ایکس که چون ما پاک کردیم اینجا باید عدد باشه، اینجا برش میگه که 0. بعدم برش میگه که اد. و یک مقدار دیگه هم شما دارین که 5 تن است، منفی 5 انتخاب میکنی، انتر اسکیپ. حالا شیفت ان نود نمبر در نود شیفت که بولد شوه در نود 3 و 8 نظر به سوال ما 8 تن فورس است، پس 8 انتخاب میکنی، اساین تو دیت لیست، اینجا برش میگه که 8 کاما 3 انتر. باین ترتیب اف وای کس در نود 1 و 6 1 کاما 6 انتر. حالا وقتی که این کار شما کردین در این قسمت شما شیفت ویر انتخاب میکنین. خب اسکیل سیستم تغییر کرده، شما میشه استراکچر دیاگرام بگین، میگه که آتو سیو. بله در این قسمت استراکچر دیاگرام اسکیل اپلای امیجیتلی. در این قسمت پوینت فورس شما اسکیلش بزرگ میکنین. نظر به سوال ما یک چیز داریم و یک پوینت لود دیگه هم داریم به شکل افقی. اینجا هم باز در دلت لود مین اد برش میگین، نود اینجا اف ایکس انتخاب میگین. در غیر از اون میتونید که 8 که گرفته بودی اف ایکس اف وای هم یک جای بگیرید. خب میشه که ما منفی 6 علیحده برش انتخاب کنیم. اساین یوز کارسر تو اساین بالای از کلیک میگین، مقدار 6 تن هم اساین شد. حال از لحاظ شکل کار ما ترتیب شد. شما در بخش انالیسیس پرینت مین. در بخش انالیسیس پرینت اینجا برش میگه که برای ما چیز دیگه شما پرینت نکن، برش میگه که نو پرینت، اینجا برش میگه که ات، یعنی پروسیجر انالیسیس برای ما ران کو، چون که خود سافت بر اساس کدینگ کار میکنه. برش میگه که بعد از این کار برای ما چی کو انالیسیس کو، ایره کلوز میکنین. در پوست پرینت اینجا سب کلیک میکنین، برش میگه که دیفاین کامون. در دیفاین کمان سپورت ریاکشن عکس العملا را اگر شما بخواین که به شکل راپور براتون نشون بده، اینو بر سپورت ریاکشن میگی، برش میگه که ات. و ممبر فورسز در خود ممبر کدام فورس هایی که وارد میشه ایره هم بر من نشون بده، برش میگه که ات. حالی ده برش میگه که کلوز. اینمیز پرینت سپورت ریاکشن با که تمام قسمت ها شما میشه که انتخاب کنین، یا یوز کارسر تو اساین این انتخاب میکنین، میگه هم در نود 1 برام نشون بده، هم در نود اف، چون که همین دو اتکا شما دارین. و باین ترتیب پرینت فورس ممبر میگه که اساین تو ویو در تمام ممبرها برای ما قوای داخلی را نشان بده. وقتی که کار شد نیست شما در انالایز مین رن انالیسیس برش میگین سیف. پروسیجر خود تحلیل پیش میره. حالا شما 3 پارشن دارین یا 3 آپشن دارین. استی ان مدلینگ مود، اگر بخوای که پس دمی سایی که تغییرات آوردی قرار بگیری برش میگی که استی ان مدلینگ مود. اگر بگویی که گو تو پست پروسسینگ مود، نتایج براتون به شکل گرافیکی براتون نشان میده. و اگر بگویی که وی آوتپوت فایت، اون مقدار را که ما برش گفتیم که ریاکشن نشان میده و ممبر فورسز ها اینجا براتون نشان میده. این اگر بگویی که دن دیگه قسمت براتون تیبل میه. در تیبل اینجا شما متوجه بشین سپورت ریاکشن و ممبر فورسز آمده که دیگه قسمت اینجا سبب براتون دیگه قسمت سپورت ریاکشن یک نود چند بود اینجا سبب نود 2 است، دیگه نود 7 است. اینجا براتون عکس العمل رو گفته که عکس العمل افقی، چرا که نود 2 ما
اتکای پن است، دو عکس العمل داریم. اینجا براتون گفته اینه که عکس العمل فورس ایکس ما اینا قدر است و عکس العمل عمودی ما که 13.6 است و بین ترتیب جوینت هفتم ما که است اتکای رولر است، یک عکس العمل داره. اینجا براتون گفته که عکس العمل عمودی 12.4 است. اگر به دست ما این سوال حل کنیم همین قدر مقدار برای ما به دست میاد. و ممبر فورسز آل اگر بگی تمامش نظر به بیم نمبر براتون مشخص کرده که بیم نمبر شما اگر خواسته باشین شیفت ان آف میکنی، شیفت بی را میگیری، کل ممبرها را براتون نشان میده. با این نمبر براتون کلش اینجا گفته. مثلا اینجا گفته که ممبر یک جوینت 2 تا به 3، اینی که براتون گفتن اینجا که جوینت 2 تا به 3 اگر شیفت ان من بگیرم 2 تا به 3 کدام ممبر است اینجا؟ ممبر یک. اینی یک کس اینجا دد لود را که ما انتخاب کردیم کدش چند است؟ یک است. این چیزا رو به خاطر زیاد میخواین که باز در دیزاین که شما بعداً بخوانین باز اونجا مثل دس وارنیس اینجا بازی باز نظر به هر لودینگی که شما کامبینیشن میکنین نظر به اعظمی هر سوار خود سافیر دیزاین میکنه. باز اونجا بعد دد لود و لایو لود نشته نمیشه اینجا یا نظر به کدام باز کدش بر ما میگه. ممبر لود کدام لود، جوین، اکسل، شیر وای، شیر زاید، تورژن، شیر زی، تورژن، مومنت وای و مومنت زاید. چرا که سیستم تراس است کل صفر است اینجا صرف شما چی دارین؟ اکسل دارین. با این ترتیب اکسل ما که است دی قسمت متوجه باشین که براتون گفته که 13.6 19.49 متوجه هستین. دی قسمت به این شکل خود مقدار در هر پارشن که شما خواسته باشین یا در هر منبر کل منبری که در سیستم وجود داره چند تا است؟ 13 دانه منبر ما داریم. کلش استپ با استپ بر ما نشان میده که با کدام شکل چقدر مقدار است. نظر به کدام جای، نظر به کدام لود، نظر به کدام منبر، نظر به کدام مقداری که بعد آمده چقدر اکسل است. در غیر از او اگر از این طریق شما کار ندارید اگر هر پشتون کلوز میشه پس شما میتونین که استارت آوتپوت رو انتخاب کنین پس همین صفحه براتون میاد. در غیر از اگر خواسته باشی که پرینت کنی یا مثلا کدام سایه فایند باش بگی که کدام سواره برام نشان میده نظر به مچینگ براتون کلش نشان میده. در غیر از او این اگر کلوز کنیم اگر به شکل چی بخوایم که برام نشان بده به شکل خود گرافیکی در روی اسکرین برام نشان بده انالایز شما انتخاب میکنین یا کنترل F5 میگیرین گو تو پست پروسسینگ مود دن انتخاب میکنین دل لود فکر کنید اینجا شماره چند است؟ یک است. اونجا براتون یک نشون بود نه لود براتون گفته بود یک. آل اد کنید سه دی قسمت ای دیسپلیسمنت است آف میکنین ریاکشن. اینی ریاکشن های خود عکس العمل است. اگر یادتون باشه دو قسمت هم براتون گفته بود 6 و 13.6 و 12.4 این مقدار جهت چی است؟ یعنی عکس العمل است. با این ترتیب اگر شما خواسته باشین که مقدار بندینگ مومنت شما چک کنین یا مثلا بی منبر کرسرش انتخاب میکنین دبل کلیک میکنین دیگه قسمت شما سر کنین اینجا براتون نو شیر نو بندینگ براتون نشون میده چرا که وجود دیگه ندارن. البته اینجا صرف متوجه هستین چرا که سیستم چی است؟ سیستم تراس است. حالا این کار که خلاص اینجا صرف از این بابت دیگه باز چی رقم که ما دیزاینش میکنیم باز در ویدیوهای بعدی باز مکمل میخوانیمش که مقاطع تراسی رو چطور میتونه که ما دیزاین کنیم. یک مقطع رو برش معرفی میکنم چی بفهم که می پاس است یا فعل است یا می مقطع رو ما میتونیم که استفاده کنیم یا نکنم. این بود بعدا شما در بخش پارشن دیزاین که رسیدیم بود در وقت خود سیستم های تراس مکمل باز میخوانیمش. حالا اینمی پروسیجری که ما انجام دادیم با تمام تراس هاست. یا اگر شکلش فرق کنه یا نکنه پروسیجر کاری ما عین رقم است.